کم شدن واچ تایم تبدیل به یک معضل برای یوتیوبرایی شده که دارن تلاش میکنن که کانالشون رو مانتایز بکنن و به درآمد شیرین دلاری از یوتیوب برسن. چند ماه پیش یک ویدیو توی کانالم منتشر کردم که توی این ویدیو به طور کامل در رابطه با دلایل کم شدن واچ تایم صحبت کردم و اینکه چه کارهایی رو باید انجام بدید که واچ تایمتون محاسبه بشه و یا اینکه چه کارهایی رو اگر انجام ندید واچ تایم شما رو یوتیوب لحاظ نمیکنه و در مجموع واچ تایم کانالتون محاسبه نمیکنه. بعد از انتشار اون ویدیو تعداد زیادی کامنت پای اون ویدیو اومد و بچه‌ها سوالات زیادی رو پرسیدن و اینکه واچ تایمشون داره کم میشه و حتی بودن افرادی که چند صد ساعت واچ تایمشون رو از دست دادن. به همین خاطر تصمیم گرفتم یک ویدیو دیگه در این رابطه بسازم و تو کانال قرار بدم که اگر احتیاج داشتید در دسترس شما قرار داشته باشه. اما مواردی رو که تو اون ویدیو در موردش صحبت کردم رو اینجا نمیگم که وقت ویدیومونم طولانی نشه. لینکشو در قسمت توضیحات میذارم. بعد تماشای این ویدیو میتونید تشریف ببرید اون ویدیو رو هم ببینید و در آخر ویدیو درباره این صحبت میکنیم که چیکار باید بکنیم و چطور با این مشکل مواجه بشیم و کانالتون رو چطور میتونید سریعتر مانتایز بکنید. موارد خیلی مهمی. اگر میخواین اینها رو بدونی ادامه این ویدیو رو از دست نده. من امیر مصلحت هستم و به کانال لاکس ایدیاز خیلی خوش اومدید. اولین مورد این که همونطور که میدونید یوتیوب در کشور ما فیلتر هست و بخش زیادی از بازدیدهایی رو که ما به دست میاریم توسط افرادیه که با کمک فیلتر شکن وارد یوتیوب میشن و ویدیوهای ما رو تماشا میکنن. گاهن بعضی از این افراد از فیلتر شکن‌های نامعتبر استفاده میکنن و الگوریتم‌های یوتیوب اینطور به نظر میرسه که اونها رو ربات تشخیص میده و واچ تایم اونها رو کم میکنه. به طور کلی کم شدن واچ تایم و حتی کم شدن ویو یه چیز عادی توی یوتیوب فارسی هست. شما هر وقت برید ویوهاتون رو نگاه بکنید بعد از چند روز میبینید یه تعدادی ریزش هم داشته. این به خاطر همین هستش که افراد با فیلتر شکن‌های نامعتبر وارد میشن و الگوریتم‌های یوتیوب اینها رو کم میکنن و در مجموع این کار باعث میشه که ما واچ تایمی رو که به دست آوردیم مال اون بخش رو از دست بدیم. این یکی از مواردیه که خیلی ضربه میزنه و باعث کم شدن واچ تایم در یوتیوب فارسی میشه. یکی از دلایل خیلی مهم کم شدن واچ تایم اینه که افراد خودشون به خودشون ویو میدن. میان با دیوایس‌های مختلف مثل کامپیوتر، تلویزیون، موبایل، تبلت و چیزهای دیگه ویدیوهاشون رو میذارن و به طور همزمان اینها دارن دیده میشن، ویو میگیرن و این کار باعث میشه که یوتیوب این افراد رو، این دیوایس ها رو ربات تشخیص بده و واچ تایم اینها رو کم بکنه. نباید کاری بکنید که یوتیوب فکر بکنه که این بازدیدهایی که شما میگیرید ربات هستش، چون قطعاً به راحتی یوتیوب متوجه میشه و اون واچ تایم رو خیلی سریع کم میکنه. اما یه نکته هم اینجا وجود داره و اون این که ببینید به طور کلی کسی نمیدونه که الگوریتم‌های یوتیوب چطور کار میکنن. خود یوتیوب هم اینو رسما اعلام نمیکنه، اما از نحوه عملکردشون میشه برداشت کرد روش کاری رو که انجام میدن. اینطور به نظر میرسه که بازدیدهای شما رو نسبت به بازدیدهای قبلیتون مقایسه میکنه و وقتی یه جامپ خیلی بزرگ داشته باشید اینجا یه مقداری حساس‌تر میشه که آیا این بازدیدها واقعی بوده یا توسط ربات انجام شده. خب طبیعتاً کانال‌های نوپا در ابتدای کار در واقع اون رکورد کافی رو ندارن و بازدیدهایی هستش که تو همین چند هفته یا همین چند ماه گرفتن. وقتی که شما کانالتون رو به رشد باشه و بازدیدهای زیادی رو بگیره و یوتیوب بیاد این رو تطبیق بده مثلا با 6 ماه یا 1 سال قبل شما، اینجاست که احتمال داره یک مقداری از واچ تایمتون کم بشه. این میتونه به این خاطر باشه که مثلا یوتیوب وقتی بازدیدهای امروزتون رو مثلا با چند ماه قبل شما مقایسه میکنه و اینجا یک جامپ بزرگ وجود داشته باشه، احتمال داره بخشی از این بازدیدها رو یوتیوب ربات تشخیص بده و اون واچ تایم ها رو کم بکنه. من بهتون پیشنهاد میکنم شما به کارتون ادامه بدید و اگر همین روند رو به رشدتون رو ادامه بدید احتمال برگشتن واچ تایمتون خیلی زیاده. اما نکته خیلی مهمه بعد این که ویدیو شما به هیچ عنوان نباید کپی رایت داشته باشه. ویدیوهایی که کپی رایت میگیرن واچ تایمش کم میشه و دیگه در مجموع واچ تایم کانال شما لحاظ نمیشه. خیلی باید دقت بکنید مخصوصا در موسیقی که استفاده میکنید در ویدیوهاتون که این موزیک ها کپی رایت نداشته باشن. من تعداد زیادی موزیک بدون کپی رایت رو توی کانال تلگرامم گذاشتم، لینکشو براتون در قسمت دیسکریپشن میذارم. از اونجا میتونید به راحتی دانلود بکنید و تو ویدیوهاتون ازش استفاده بکنید. اما اگر احیانا ویدیویی رو گذاشتید و این ویدیوتون کپی رایت گرفت، برای اینکه اون واچ تایم رو هم از دست ندید، من قبلا در این رابطه ویدیو ساختم، لینک این ویدیو رو در قسمت دیسکریپشن میذارم. با کمک این ویدیو به راحتی میتونید مشکل کپی رایت اون ویدیوتون رو هم برطرف کنید. مورد بعدی این که ویدیوتون رو اگر بخواید پاک بکنید، واچ تایم اون ویدیو هم با ویدیوتون از کانالتون پاک میشه. خیلی دقت بکنید. بعضیا میان از ویدیوهای استفاده میکنن، میگن خب من مثلا میام فلان موزیک یا فلان فیلم رو توی کانالم استفاده میکنم، واچ تایمش رو میگیرم، بعد از مانتایزی یا برای مانتایزی ویدیوم رو پاک میکنم و کانالم رو مانتایز میکنم. به محض اینکه شما ویدیوتون رو پاک بکنید
واچ تایم اون ویدیوتون از بین میره و از کانالتون و از مجموع واچ تایمی که کانالتون گرفته حذف میشه. پس باید خیلی دقت بکنید، ویدیوتون رو نباید پاک کنید. اگر پاک کنید این کار هم باعث کم شدن واچ تایم کانالتون میشه. اما مورد خیلی مهم بعد این که ویدیو شما حتما باید پابلیک باشه. یکی از سوالاتی که تو کامنت از من پرسیده بودن، یکی از بچهای کانال واچ تایمش به 3950 ساعت رسیده بود، یعنی 50 ساعت دیگه واچ تایم می‌خواست که بخواد برای مانتایز شدن کانالش اقدام بکنه. ظرف 2 روز این واچ تایم رسیده بود به 3200 ساعت، یعنی تقریبا 750 ساعت ازش کم شده بود. خب اگر شما به هر دلیلی ویدیوتون رو از حالت پابلیک و عمومی بردارید و به صورت خصوصی یا پرایوت در بیارید، واچ تایم اون ویدیوها از بین میره. باید خیلی دقت بکنید. برای مانتایزی اگه دارید تلاش میکنید تمام ویدیوهاتون باید پابلیک باشه، همه اینها باید کپی رایت نداشته باشه و باید تلاش بکنید که این واچ تایم رو نگه دارید. این اشتباهات هم هستن که گاهم باعث از دست رفتن واچ تایم شما میشن. پس موارد خیلی مهمیه، خیلی باید بهش دقت کنید، ویدیوتون پابلیک باشه. اما مورد بعدی مربوط به ویدیوهای کوتاه هست. شورت ویدیوهایی هستن در یوتیوب که به سبک ویدیوهای اینستاگرام هستن و تقریبا 1 دقیقه زمانش هستش و معمولا هم ویوها و سابسکرایبرهای خوبی رو میگیرن. اما واچ تایمی رو که این ویدیوها به دست میارن در مجموع 4000 ساعت واچ تایم کانالتون برای مانتایز شدن محاسبه نمیشه. و چیزی که مشخصه اینه که عمدتاً مخاطبین ویدیوهای کوتاه مخاطبین ویدیوهای بلند نیستن و تعداد کمی از این افراد میان و ویدیوهای بلند شما رو میبینن. پس خیلی مهمه که بدونید اگر میخواید برای مانتایز شدن کانالتون تلاش بکنید ویدیوهای بلند بسازید و تایم ویدیوهاتون خیلی مهمه. سعی بکنید حداقل 8 تا 10 دقیقه تایم ویدیوهاتون باشه که هم واچ تایم خوبی رو بتونید بگیرید و هم اینکه بعد از اینکه کانالتون مانتایز شد بتونید وسط ویدیوهاتون رو هم تبلیغ بذارید و از این طریق هم درآمد داشته باشید. مورد بعدی که باعث کم شدن واچ تایمتون میشه نحوه محاسبه واچ تایم کانالتونه. به طور کلی واچ تایم کانال شما برای مانتایز شدن از الان تا 12 ماه گذشته است. یعنی شما باید توی 1 سال 4000 ساعت واچ تایم رو داشته باشید. یکی از دوستان سوالی پرسیده بود در کامنت که من 3800 ساعت واچ تایم دارم و 11 ماه از شروع به فعالیتم، تایمی که من شروع کردم کارم رو میگذره. من اگر تو این 1 ماه نتونم این 100 ساعت 200 ساعت رو پر بکنم چه اتفاقی میفته؟ فکر میکرد که تمام این 3800 ساعتش پاک میشه. نه، اینطور نیستش. نحوه محاسبه به این شکل هستش که از امروز تا 12 ماه قبل رو محاسبه میکنن. اگر شما 1 سالتون تموم بشه و وارد مثلا ماه 13 بشید، واچ تایمی رو که تو ماه اول به دست آوردید دیگه اون محاسبه نمیشه و این واچ تایم ماه جدیدتون حساب میشه. پس از الان تا 12 ماه قبلتون محاسبه میشه. اصلا نگران نباشید که واچ تایمتون از بین بره، از بین نمیره. قطعا شروع فعالیتتون مخاطبین زیادی ندارید، واچ تایم ماهای اولتون زیاد نیستش و قطعا اگر تو 1 سال اول نتونید مانتایز شید، قطعا تو ماه 13 و 14 فعالیتتون واچ تایمی که میگیرید خیلی بیشتر از ماه اول و دومتون هست. پس به کارتون ادامه بدید و نگران نباشید. اما اینجا یک نکته خیلی مهم هم وجود داره. در مقابل کم شدن واچ تایم کانال شما راههایی هم وجود داره که بتونید واچ تایم خیلی بیشتری رو به دست بیارید. به عنوان مثال حتما از لایو یوتیوب استفاده بکنید. یکی از سریع ترین راههای پر کردن 4000 ساعت واچ تایم برای کانالتون هستش. شاید در شروع کارتون وقتی لایو بذارید افراد زیادی نباشن، 2-3 نفر بیشتر نیان تو لایوتون، اما شما ادامه بدید و همینطور رفته مطمئن باشید تعداد افراد بیشتری وارد لایو شما میشن. یه مثال براتون میزنم. اگر شما 50 دقیقه برنامه لایو داشته باشید و بتونید 50 نفر متقاعد کنید که در برنامه لایو شما باشن، شما 2500 دقیقه به واچ تایمتون اضافه میشه. پس یکی از سریع ترین راههای پر کردن 4000 ساعت واچ تایم کانالتون استفاده درست از لایو یوتیوب هستش. این رو فراموش نکنید و حتما ازش استفاده کنید. خب حالا ببینیم چیکار میتونیم بکنیم برای مقابله با کم شدن واچ تایم کانالمون. واقعیت اینه که کار خاصی رو نمیتونیم بکنیم. ما در یوتیوب فارسی فعالیت میکنیم و بخش زیادی از بازدیدهایی رو که میگیریم مربوط به افرادی هستش که از فیلتر شکن استفاده میکنن. پس این خیلی طبیعیه که بخواد الگوریتم های یوتیوب این بازدیدها رو ربات تشخیص بده و اینها رو کم بکنه. کاری که ما میتونیم بکنیم این هستش که بدون توجه به این مسئله باشیم و به کار تولید محتواتون ادامه بدید و مطمئن باشید با زیاد شدن بازدیدها و بزرگتر شدن کانالتون مطمئن باشید این مسئله هم رفع میشه و شما هم به 4000 ساعت واچ تایم میرسید و میتونید خیلی راحت کانالتون رو مانتایز کنید. خیلی از افراد این کار کردن، کانالشون مانتایز شده، درآمد
شیرین دلاری رو از یوتیوب الان دارن. مطمئن باشید شما هم میتونید. این مشکلات برای همه بوده، برای شما هم هستش. حتی همین الان من هر وقت میام ویوهامو نگاه میکنم یه تعداد ریزش دارم. این خیلی طبیعیه، این کم شدن و یکی از دلایلش این هستش که بخش زیادی از بازدیدهای یوتیوب فارسی توسط افرادی انجام میشه که از فیلتر شکن استفاده میکنن و الگوریتم‌های یوتیوب احتمالاً اینها رو ربات تشخیص میدن و اون بخش از واچ تایم و ویوها رو کم میکنن. خیلی تقریبا میتونم بگم دیگه طبیعی شده در یوتیوب فارسی، پس زیاد بهش فکر نکنید، به کارتون ادامه بدید. خیلی‌ها این کارو کردن، مانتایز شدن، شما هم میتونید. فقط پشت کار داشته باشید، استمرار در تولید محتوا داشته باشید و یقین داشته باشید که موفق میشید. خب همونطور که اشاره کردم ویدیوهایی که کپی رایت داشته باشن واچ تایمشون محاسبه نمیشه و اگر حتی مانتایز شده باشه کانالتون، از اون ویدیو نمیتونید درآمد داشته باشید. اما یوتیوب ابزارهایی رو در اختیار ما گذاشته که با کمک اونها میتونیم حتی بعد از آپلود کردن ویدیو و اگر احیانا با مشکل کپی رایت ویدیومون مواجه بشه، این مشکل رو برطرف بکنیم. من در این ویدیو به طور کامل توضیح دادم که چطور میتونید این کار رو داشته باشید و از واچ تایم و حتی درآمد اون ویدیو به راحتی استفاده بکنید. خیلی ممنونم از شما.